بر شما خوش آمدید به خبر امشب جمعه 15 حمل سال 1399 هجری خورشیدی که برابر میشه با 3 اپریل 2020 میلادی. سرخط خبرها: افزایش واقعات مثبت ویروس کرونا در کشور، ویروس وارد مرحله گردش اجتماعی شده، به مخاطر همه ما نیازمند هستیم که احتیاطات لازمه را به خرج بدیم. تأکید غنی به دادن مدیریت روند صلح به عبدالله عبدالله. موضوعی را که من پیشنهاد میکنم که شما هم رئیس دفتر سب عبدالله به نتیجه برسید، مدیریت و زحمت پروسی صلح. معطل شدن روند رهایی زندانیان طالب و نیروهای امنیتی. قطع لین برق وارداتی در ولایت بغلان. و نزدیک شدن قربانیان ویروس کرونا به 55,000 در جهان. شمار مبتلایان بیماری کرونا در کشور به 274 تن افزایش یافت. وزارت صحت میگوید که بیشترین آمار ثبت شده ویروس کرونا در ولایت‌های هرات و کابل است و در تازه ترین مورد 15 واقعه در هرات و 14 واقعه مثبت دیگر در ولایت کابل و 1 واقعه جدید هم در ننگرهار ثبت شده. در همین حال بانک جهانی کمک 100 میلیون دلاری را برای مبارزه با ویروس کرونا در افغانستان تصویب کرد. همچنان رئیس جمهور غنی میگوید که کرونا اقتصاد جهان را ضربه محکم زده. دیانا صمدی. بحران کرونا و شمار روزافزون آن در افغانستان. وزارت صحت عامه کشور میگوید که در حال حاضر شمار واقعات مثبت ویروس کرونا در کشور در حال افزایش است و این رقم به 274 تن به شمول 199 مورد در هرات و 32 مورد در کابل رسیده است و 19 ولایت را درگیر کرده است. ویروس وارد مرحله گردش اجتماعی شده، به مخاطر همه ما نیازمند هستیم که احتیاطات لازمه را به خرج بدیم. از خود شروع بکنیم، به اعضای فامیل توصیه بکنیم، از اجتماعات غیر ضروری جلوگیری بکنیم. در همین حال بانک جهانی کمک 100.4 میلیون دلاری را برای افغانستان تصویب کرده است. در خبرنامه بانک جهانی آمده است که در نظر است که این کمک مالی به منظور روی دست گرفتن اقدامات مؤثر در راستای مقابله با تهدید ناشی از بیماری کووید 19 در افغانستان، تقویت نظام صحی و آمادگی برای مبارزه با این پدیده به مصرف برسد. وزارت صحت عامه از یک اقدام اینه که بانک جهانی قدردانی میکنه و امیدوار هستیم که به زودی پول به دولت افغانستان تعلق بگیرد. در این میان رئیس جمهور غنی میگوید که ویروس کرونا یک بحران صحی نیست، بل ضربه بزرگ به اقتصاد جهانی نیز زده است. بحران کرونا بحران صحی نیست. 10 سال خواد گرفت که اقتصاد جهانی پس به پای استاد شد. هر فرضی که در قسمت اقتصاد و حکومتداری و اینا داشتین دوباره از سر سرش فکر میشه. از سوی دیگر دفتر هیئت سازمان ملل متحد در افغانستان یا یونما با نشر خبرنامه میگوید که یک تن از کارمندان این نهاد به بیماری کرونا آلوده شده است. این سازمان تعهد میکند که به کمکهایش به افغانستان برای مبارزه با ویروس کرونا ادامه میدهد. رئیس جمهور غنی برای حل بحران سیاسی بار دیگر مدیریت روند صلح را برای عبدالله عبدالله پیشنهاد کرد. رئیس جمهور میگوید آقای عبدالله موقف برابر با معاون رئیس جمهور خواهد داشت و روی شیوه تصمیم گیری بودجه و امنیت وی بحث خواهد شد. آقای غنی همچنان از عبدالله عبدالله میخواهد که فهرست از یاران مطرحش را برای شمولیت در کابینه به او بسپارد و بیدلیل وزیران مربوط به آقای عبدالله هم برکنار نخواهند شد. اما چهره هایی که به میانجیگری پرداختند میگویند عبدالله عبدالله نقش اجرایی در حکومت میخواهد. علی اصغری. نشست اعضای مجلس با رئیس جمهور غنی برای میانجیگری بین او و عبدالله عبدالله. رئیس جمهور غنی پیشنهادش را برای آقای عبدالله اینجا اعلام میکند.
ریاست و مدیریت روند صلح موازی با موقف معاون رئیس جمهور. که ده بحران مدیریت غواړی دا په دو سره حکومت باندې نکی. موضوعی را که ما پیشنهاد میکنم که شما هم رئیس دکتر سب عبدالله بنت جبرسین. مدیریت و زعامت پروسه صلح است. رئیس جمهور غنی میگوید برای چهره های مطرح همسو با عبدالله عبدالله در کابینه هم سهم میدهد، با این تضمین که بی دلیل و بی سند آنها را هیچگاهی برکنار نخواهد کرد. هر وزیری که می از هر آدرسی که می یک روز که در کابینه افغانستان آمد به حیث یک کابینه متحد کار کنند، با اولوسی جرگه حساب بدن، به ملت افغانستان حساب بدن، من حساب شما را قبول دارم. پیشنهادهای رئیس جمهور غنی از سوی عبدالله عبدالله پذیرفتنی نیست، چرا که آقای عبدالله نقش اجرایی و معادل نخست وزیر میخواهد. ملاقات با دکتر عبدالله خیلی خوب بود و ملاقات که دیشب با رئیس جمهور یا دکتر اشرف غنی داشتیم متاسفانه ناامید کننده بود و اونا هیچ گونه تمایلی مبنی بر حل معضل سیاسی یا بحران سیاسی به وجود آمده از خودشان نشان ندادند. سیاستگران میگویند تا کنون دو طرف به هیچ توافق دست نیافتند. دکتر صاحب عبدالله خو په دې تپ و تلاش کردی چې بیرته یو ریاست اجرایه جور سی او هغه وسی. تداوم تنش انتخاباتی به عنوان مانع بزرگی بر سر رفتن بر مذاکرات مؤثری با طالبان است. سیاستگران بر رهبری حامد کرزی، عبدالرسول سیاف، یونس قانونی و گلبودین حکمتیار سعی دارند تا حل بحران سیاسی مانع معرفی اعضای کابینه از سوی رئیس جمهور غنی شوند. میانجیگری هایی که تا کنون نتیجه در پی نداشته است. روند آزادسازی زندانیان طالب و همچنان نیروهای امنیتی افغانستان هنوز آغاز نشده است. به گفته منابع نزدیک به طالبان در دو روز رایزنی میان نمایندگان دولت و طالبان قرار بود. امروز به تعداد 100 زندانی طالب و 20 زندانی نیروهای امنیتی افغانستان تبادله شوند. حکومت افغانستان میگوید از این رهگذر که روند بسیار حساس است، بحث های فنی هنوز ادامه دارد و به زودی روی رهایی زندانیان تصمیم گرفته خواهد شد. بازم از خری. سه روز از هیئت فنی طالبان از بحر شناسایی زندانیان این گروه در زمان آزادسازیشان به کابل آمدند. بحث های جدی جریان دارد و در نخستین مرحله قرار است 100 زندانی طالب از زندان بگرام و 20 زندانی نیروهای افغان که در چنگ طالبان است تبادله شوند. با تاریخ 31 مارچ قرار بود که رهایی بندی آغاز شود. دولت روزانه 100 نفر فیصله کردن که رها میشن. خب البته تقاضای امارات اسلامی افغانستان زیاد باشه. حکومت علت تاخیر این تبادله را میگوید برای اینکه خواستهای آنان از سوی طالبان در نظر گرفته شود و همچنان بحث های فنی که یک بخشان همان عقض ضمانت از سوی گروه طالبان است تمام گردد، روند آزادسازی زندانیان آغاز می شود. گفتگو در این خصوص ادامه دارد. شما می دانید که یک پروسس، بحث های تکنیکی و موضوعات مرتبط در این خصوص ادامه دارد. اما بحث اصلی دولت جمهوری اسلامی افغانستان این است که ما صلح را اولویت خود می دانیم، صلح خواست مردم افغانستان می دانیم. بسیاری هم به این باورند که رهایی زندانیان دو طرف می توانند فضای اعتماد برای آغاز مذاکرات میان افغانی بسازد، مذاکراتی که هم آمریکا هم شرکای افغانستان و هم دو طرف جنگ در کشور منتظر آنند. یکی از راه‌های نشان دادن حسن نیت رهایی زندانیان هر دو جانب است. حال ببینیم که آیا واقعا طالب ها علاقمندی برای حسن نیت دارند یا خیر. طالبان گفتند که مذاکرات میان افغانی پس از رهایی 5000 زندانی این گروه که بر آن توافق شده است آغاز خواهد شد. اما عکس طالبان این سو، دولت افغانستان خواهان بیدرنگ کاهش خشونت از سوی طالبان و زمینه سازی برای مذاکرات میان افغانانند. دبیر کل ناتو میگوید طالبان باید خشونت ها را کاهش داده و به توافقنامه ای که با آمریکا امضا کرده اند احترام بگذارند. دبیر کل ناتو وضعیت کنونی افغانستان را پیچیده میخواند. تأکید می‌ورزد که هیچ تصمیمی برای کاهش بیشتر نیروهای خارجی در افغانستان گرفته نشده و تمامی گام‌ها مشروط خواهد بود.
آقای استولتنبرگ میگوید ناتو شاهد مشکلاتی در داخل حکومت افغانستان است و نیاز است تمام احزاب برای فراهمسازی زمینه گفتگوهای میان افغانی تلاش کنند. سمی جهش. یانس استولتنبرگ دبیر کل ناتو در یک نشست خبری در رابطه با تحولات اخیر در افغانستان میگوید که طالبان باید خشونت‌ها را کاهش داده و به توافقنامه‌ای که با آمریکا امضا کردند احترام بگذارند. دبیر کل ناتو وضعیت کنونی افغانستان را پیچیده می‌خواند و میگوید این سازمان به تعهداتش در برابر افغانستان پابند خواهد ماند. ما در حال کاهش حضورمان در افغانستانیم، اما با تعهداتمان در برابر افغانستان صلح و ثبات منطقه پابندیم و تمام آنچه را که ما انجام می‌دهیم مشروط است. ما به حمایت مالی و آموزشی خود به نیروهای افغان ادامه خواهیم داد. آقای استولتنبرگ می‌افزاید تعداد نیروهای ناتو به 12,000 تن کاهش خواهد داشت و شمار نیروهای ناتو تقریباً برابر با همان تعداد خواهد رسید که پیش از افزایش نیروها در سال 2017 در افغانستان بودند. ما از مشکلات سیاسی به وجود آمده در این کشور آگاهیم و از بازیگران سیاسی در افغانستان می‌خواهیم تا راه حل برای این مشکل پیدا کنند و با یک تیم واحد و قوی در گفتگو با طالبان حضور یابند. دبیر کل ناتو در مورد وضعیت سیاسی افغانستان میگوید که از مشکلات سیاسی به وجود آمده در افغانستان آگاهند و از بازیگران سیاسی میخواهد تا راه حل برای این مشکل پیدا کنند و با یک تیم واحد و قوی در گفتگو با طالبان حضور یابند. خبرها را در آریانا نیوز ادامه میدهیم، اما وقفه کوتاه در آریانا. شرکت برق از خط یک لین 220 کیلوولت در ولایت بغلان خبر می‌دهد. این شرکت می‌گوید که لین برق وارداتی 220 کیلوولت ازبکستان در پل خمری ولایت بغلان در منطقه چشمه شیر به اثر جنگ و اصابت مرمی قطع شده. به گفته این شرکت، هرچند همکاران شرکت به اسرع وقت به منظور وصل دوباره به ساحه اعزام شده و ترمیم این لین را عملا آغاز کردند، اما گروه طالبان حدود ساعت 11 پیش از چاشت مانع ترمیم و تمدید انرژی برق به کابل و سایر ولایتی که از این لین تغذیه انرژی برق می‌گردند شدند. ما طالبان ترمس بند خطه که ۲۵۰م نمبر لین که د ازبکستان برخنا د کابل او نور ولایت سره لکه پروان، کاپیسا، پنشیر، لوګر، پکتیا، خوست، لغمان، ننګرهار دا ولایت سره وصلوي د جنگ له امله پرې شو. به این بخش هم خوش آمدید. صدها تن سبزیجات و میوه تازه در گمرک خندهار به دلیل اجازه نیافتن به شهر از بین رفتند. بازرگانان میگویند که اموال خود را یک بار در گمرک هرات محصول کردند، اما گمرک قندهار بار دیگر خواهان محصول این اموالند. اما مسئولان میگویند که این موترها به دلیل نبود اسناد قانونی متوقف شدند. اینجا گمرک قندهار است که از چند روز شمار از موترهای میوه تازه و سبزیجات در اینجا متوقف ماندند. این موترها یک بار در گمرک هرات محصول شدند، اما به خاطر محصول شدن بار دوم از یک هفته پیش در گمرک قندهار متوقف ماندند. د درې ورځې بعد از موږ رومی ور اوروز کوي را خرابیې کړو بنجان هغه دي په مارکیټ پراته دي رومیان پراته دي پخوا به څلور سوه خرڅېدل اوس په سل نه خرڅېږي خو ګرده یې ورسته کړه بنجانه دغسې ورسته کړه زما څلور ټیلر دي ولاک شله کم ببنې کم زړه ته بیږي چې پنځه راکه دره جوړي. از سوی دیگر وضع محدودیت در ولایت قندهار به دلیل جلوگیری از شیوع ویروس کرونا نرخ برخ مواد خوراکی را بلند برده است. بزرگان قندهار به همین منظور به گمرک آمدند تا این مشکل را حل کنند. ولست دونی مشکلات سره مخامخ دي چې کم شی دلته د خوراکي موادو چې په سل روپی یو چاراکو هغه ورن په درې سوه دی د خدای په لحاظ خلک داسې در په دله ټکو ټکر دي چې هلته یار کرنټین دي بیا دلته مالونه حکومت رسه درولي بیا مسول دی په درې ځینې غواړي ولې ځینې غواړي خو علاقه مسول سوي مالونه دي په هرات کې مسول سوي دي په کندهار کې نور ځینې غواړي واجد صاحب ته وایو قومندان صاحب امنیت ته وایو د ملي امنیت رئیس ته وایو د قومندان د کل اردو ته وایو چې دغه رقم خلک تیم مراولی چې د دولت و دولت په مابین کې لریاقت راولي.
والی قندهار میگوید که موترها به دلیل نبود اسناد کافی قانونی متوقف ماندند و آنان از وزارت مالیه خواهان بخشش جریمه این موترها شده و وزارت مالیه نیز این خواست را پذیرفته است. من در وزارت مالیه نغوختنه وکلله چې دو جریمه د معاف شي او هغو داره سره ومنله چې د فعلن دپاره دغه موټران چې دلته راغلي د دو دپاره جریمه معاف ده، ولې هغه تفاوت او یا که محصول یې نه یې کړی هغه باید ګمرک ته ورکړي چې دا د افغانستان د قوانینو مطابق د ګمرک حق ده او دا باید ورته ورکړل شي. باشندگان قندهار نیز از مسئولان حکومتی می‌خواهند تا با توجه به شرایط موجود محدودیت بالای موترهای حاوی اموال خوراکی را رفع کنند. بهای ارزها یک دلار آمریکایی 76 افغانی، یک یورو 82 افغانی و 30 پول، یک درهم امارات 20 افغانی، 1000 تومان ایرانی 1000 تومان ایرانی 5 افغانی، 1000 کلدار پاکستانی 470 افغانی و 1000 کلدار هندی 900 افغانی. به این بخش هم خوش آمدید. ورزشکاران فدراسیون ملی کوهنوردی کشور قله 4500 متری دشت خونی هندوکش را فتح کردند. ده کوهنورد کشور جهت صعود به سلسله کوههای هندوکش در سالنگ سفر کردند که 5 تن آنان توانستند به قله 4500 متری کوهی که در دره دشت خونی موقعیت دارد صعود نمایند. هدف رفتن ورزشکاران به بلندای این قله به رخ کشانیدن منظره های طبیعی و زیبای افغانستان خوانده شده. با تصمیم اتحادیه فوتبال بلژیم مسابقات لیگ این کشور در فصل جاری با قهرمانی کلوب بروژ پایان یافت. کلوب بروژ اکنون با 29 بازی و کسب 21 پیروزی، 7 مساوی و 1 شکست با 70 امتیاز در صدر جدول 16 تیمی لیگ بلژیم قرار دارد. وضعیت هوای فردا کابل فردا نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 18، پایین‌ترین 7. هرات نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 20، پایین‌ترین 8. مزار شریف نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 24، پایین‌ترین 14. جلال آباد نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 26، پایین‌ترین 13. کندهار نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 25، پایین‌ترین 11. و غزنی نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 14، پایین‌ترین 0. ممنون از همراهیتان. تا درود دیگر، بدرود.